سلام به ویدیو دیگه، خیلی خیلی خوش اومدید بچه‌ها. 77 در برابر محمد لایک. بچه‌ها یه مچ‌آپ براتون آماده می‌کنم که خیلی وقت بود، شاید بگم بهتون 2 هفته بود این مچ‌آپ رو شاید از چنل من حتی نگاه نکرده باشه، چون 77 محمد لایک خیلی وقت به هم دیگه نخوردن. الان دارن توی مچ‌آپ تقریبا میشه گفت تمرینی با هم دیگه بازی می‌کنن. ببینیم مچ‌آپ به چه شکلی پیش میرن. خیلی وقته که دارن با هم دیگه بازی میکنن و بعد ببینیم نتیجهش چی میشه. الان فکر کنم 2 مچ‌آپه که محمد لایت و این دارن با هم دیگه بازی میکنن و باید دید که چی میشه. 2 مچ‌آپ قبلی، من آخره مچ‌آپ قبلی که رسیدم این بردش، این با ترکیب همون ترکیبی که رنگی که جوان زد، رویال هوگز و لیتل پرینس و اینا، که البته آرچر کوین به خاطر اینکه باف شده آرچر کوین رو دیگه میاره و خیلی بچه‌ها سوپر تر شده با آرچر کوین. قبلا لیتل پرینس بود، میگفتی حالا امکان داره مثلا بالونو بزنی و فقط بخواد لیتل پرینس رو بزنه، یه ضربه احتمال داره که بالون ضربه وارد بکنه متال، ولی الان با آرچر کوین، با وجود آرچر کوین، حتی اگه بالونو به بهترین شکل ممکن و با تایمینگ فوق العاده بخوای بزنی، بازم کار خاصی نمیتونه رقم بزنه. میبینیم اینجا چی میشه بچه ها. اوکی، ترکیب محمد لا یه چیزی مخلوطه، همون ترکیب EN77 و میشه گفت ترکیب ووتاپ و اوساما و اینا. ترکیب اون دوتا رو میشه همین دیگه. بولرم داره که یه جورایی بازمانده از سیزن گذشته است، چون نرف شده، ولی خب بچه ما آکازا داره بهمون ثابت میکنه. همین الان بیاید رنکش نگاه بکنید، با یه فاصله 200 کاپی نسبت به نفر دوم جهان قرار داره. این خیلی بر من عجیبه، این خیلی بر من عجیبه که یه همچین چیزی رو داریم میبینیم. اوکی، خیلی داره سخت پیش میره برای ایم بچه، ولی خدایی داره حساس پیش میره بولر، برای همین که کل کارتاشو بگیره واقعا نمیرسه به تاور هوگ رایدر. اوه شیت، بخاطر همین هم عصبانیه. احتمال اینکه رویال هوگز محمد لایت بخواد برسه به تاور خیلی بیشتر از اینه که هوگ رایدر ایم برسه به تاور. اوکی رفاق، واقعا این ویدیو رو من توی شرایط خیلی خاص دارم براتون میگیرم و امیدوارم که لایک و کامنت سابسکرایب اصلا فراموش نشه. فردا دیگه براتون دوباره لدرپوش رو میذارم و یه ویدیو آکازا براتون آماده دارم بچه ها، که به آخرین کاپی که رسیده دقیقا همه بسیارش رو براتون گرفتم، اونو آماده دارم. اگه خواستید اونو فردا براتون میذارم لدر، پس فردا هر کدوم که خودتون خواستید، یعنی آکازا که با فاصله 200 کاپ نفر اوله، من کل بطلاش رو براتون گرفتم و آماده هستش. اگه بخواید اونو فردا میذارم و لدر رو پس فردا، حالا برام فرق نمی کنه. خب بچه ها، خیلی خیلی زیاد داره حساس پیش میره، ولی باید قبول بکنیم ترکیب این یه خورده مچاپ ترکیب بخشید محمد لایت یه خورده مچاپ بهتری داره. اگه همه جوانه رو بخویم در نظر بگیریم، ین میتونه، در واقع محمد لایت میتونه خیلی راحت تر الان عمل بکنه. اینجا میبینیم دیگه، بالاخره یه رویال هوگزی میره رو تاور، ولی هوگ رایدر ین 77 این که بخواد برسه به تاور خیلی سختیه و کار سختیه. اوکی، واقعا چه مچاپ جذابی، انگار تو تاپ لدر داره انجام میشه هوگ رایدر. وا، این گابلین کیج اصلا اجازه این که به تاور برسه رو نمیده، لعنتی انگاری که. اوکی، لاگ هوگ رایدر، ببینیم میگیره رو تاور. وای، رد شد، ولی پولر ضربه رو زد و اجازه نداد که این اتفاق بیفته. خدایی مچاپ خیلی حساس و نزدیک و جذابی با هم دیگه مشاهده کردیم. واقعا یکی از حساس ترین ها و جذاب ترین بتل هایی بود که میشد بهتون نشون داد. بریم بتل هایی بعد از محمد لایت در برابر این.
خب دوستان عزیز، مشابه بعدی از این یه خورده اینو کم کنیم. خون شدیم. اوه اوه اوه، اینجا دوره محمد لایت کشته میشه. ببینیم اینجا چی میشه بچه ها. فکر نمی کنم، نه، ولی خب یه خورده دیر رسیدیم، ولی خدا وکیلی چقدر عالی تونست عمل بکنه ایه. به نظرم مچاپ ها تقریبا حالا یه خورده با ارفاق بخوایم بگیریم 50-50، یعنی یه ذره مچاپ داره ایه 77، مچاپش خوبه، ولی خب اگه بخوایم خیلی چیز بکنیم بهش دقیق نگاه بکنیم میشه 60-40 به نفع این. در کل یه مچاپ دیگه که خیلی هم جذاب بود بچه ها شده میکنید دیگه، با محمد لایت داره قوقا میکنه این ویدیو رو، و بریم که بتلای بعدی داشته باشیم. خب دوستان عزیز، مچاپ بعدی که میشین مشاهده میکنید دیگه، توی کلان دارن همو در واقع آزمایش میکنن ببینن دونه دسته کیه، ولی خدا وکیلی بچه ها این دوتا پلیر اسکیلاشون انقدر شبیه به هم شده. این افتاده فقط یه دونه قهرمانی کلش رویال لیگ نداره، ولی از لحاظ اسکیل و از لحاظ رنگ و اینا تقریبا مشابه با اینه، مشابه با محمد لایته، و میگم فقط یه دونه قهرمانی کلش رویال لیگ که اینا رو متمایز میکنه، ولی الان میتونم به جرات بگم اسکیلاشون شبیه به همه. خب الان ترکیبا، الان جاها تغییر کرد. دفعه پیش این لاوا داشت، محمد لایت آرژی داشت، رویال جاینت داشت. ببینیم اینجا داستان چی میشه. وای یه ضربه میزنه، شت یه ضربه وارد کرد. بالاخره این ریج بود که این اتفاق رو رقم زد، اگه ریج نبود مطمئن باشید این اتفاق نمیافتاد. اوکی ببینیم چی میشه. 1:30 آخر بازیه. گارد و از بچه گارد چقدر بروکن شده، واقعا با اروز قبلا میرفت، کلا میرفت، ولی الان فقط گاردش میره، خیلی خیلی بروکن شده. اصلا اگه بخواد زیاد استفاده بشه 100% به ضرر من تمام میشه، چون تو ترکیبای لاوا، تو ترکیبای اسپلاشر، نه ترکیبایی که مثلا ماینر کنترل پلیر باشن، اون تو اون ترکیب خیلی میتونه جا بگیره، مخصوصا لاوایی که داریم مشاهده میکنیم. در کل کارت خیلی ضدیه برای ما، فقط ببینیم که چی میشه. اوه اوه اوه، چه ابیلیتی فوق العاده ای و چه تایمینگ عالی از این. اوکی نمیذاره حتی آرچره یه ضربه وارد بکنه به تاور، که طبیعی هم است. بولر آرچیه تکامل، ببینیم به تاور میگیره یا نه. یک ضربه، نه، لعنتی ثانی آخر چقدر داره اینجا حساس پیش میره. واقعا جاها تغییر کرد ولی گیم پلی تغییر نکرد، میبینید دیگه. ولی خدای این داره با رویال جاینتس بهتر و یه جورایی راحت‌تر با پلی میده و داره دووم میاره. آرجی یه خورده آرجیشو بد تایم زد، نگاه میکنید دیگه چقدر کارت انداخته رو سرش. اوکی اوه اوه، مینیون وای مینیون چه دمیجی وارد کرد. فایربال اوج حساسیت بین این و محمد لایت رسیدیم، ببینیم نتیجهش به نفع کی تموم میشه. وای لاوا رو از رو پل زد، میدونم نقششیه، آرژی تکامل، ای لعنتی. خب 1:77 ببینیم چی شد نتیجهش. وای رویال جاینت نگرفته رو تاور، اینجا هانتر یه ضربه، وای من چقدر بد پیش رفت. واقعا مچاپی بود که میتونست به نفع این تموم بشه، ولی خب میگم فقط تغییر ترکیب دادن، هیچ نتیجه تغییر نکرد. خب دوستان بریم مچاپ بعدی، این 77 در برابر محمد لایت، ببینیم نتیجه چی میشه. و هم مچاپ خیلی جذابی بود تا الان دیدیم، یه ویدیو سطح بالا ولی احتمالاً کوتاه.
ماینر از بک هیچ ضربه ای تقریبا از ماینر وارد نشد، دو سه ضربه بیشتر نشد. خب ببینیم این دفعه ترکیبا چیه، متفاوته بچه ها، ترکیبا چیزی که من دارم میبینم متفاوته. خب فابریکری که هیچ ضربه وارد نمی کنه، اسکلتون از سمت چپ و و بعد منتظر باشیم. این لعنتی بچه ما یه روز با گوشی خودمون خواستیم ویدیو بگیریم چون خونه نیستم و مجبور شدم با گوشی هستیم ویدیو بگیرم و اینا فیلتر شکنه خوب نداره بچه ها، در همین موضوعی که میبینید بعضی وقتا قطع میشه، وگرنه من ویدیوهای لدر و اینجور چیزها رو با گوشی دوم میگیرم که اینترنتش خوبه، وگرنه که این اتفاق اصلا نمیافته تو ویدیوهامون. او این رو نگاه بکنید، او تقریبا اولین حمله تونست کارو در بیاره. ترکیب محمد علی تمام ترکیب تیبگه و هیچ تغییر خاصی نداده بهش. این ترکیب تیبگه بچه ها، شاید بکنید ترکیب محمد علی تیبگه، خب اصلا اینطوری نیست. فیشرمن ترکیب یه نجاب سمیه بچه، واقعا جذاب و غیر قابل پیشبینی بود این ترکیب و چیزی که مشخصه این کارو تموم میکنه. چقدر فوق العاده بود، سمت راستو نگاه بکنید. حالا میذارم که تا آخر بره، خیلی از دوستان دوست دارن که تا آخرین لحظه ببینن و از بتل نریم بیرون. و جی جی به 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 این گیم پلی. خب دوستان مچه های بعدی یه نفت دفت در برابر محمد لایت، ترکیب محمد لایت همون هوک رایدر معمولیه. ببینیم اینجا آخ ابیلیتیش بد موقع بود و دوباره این دوباره بازی در دست گرفته. خب مونک آیس اسپریت اوکی لاگ هوگ رایدر که با یه گارد میره، باید ببینیم اتفاق جذاب بازی رقم میخوره یا نه. سمت چپ و راست رو کلنگ گرفته و اصلا اجازه خاصی به محمد لایت نده. بچه ها فکر میکنم ترکیب محمد لایت لاگ نداشته باشه چون فقط داره از اسنوبال برای دفاع استفاده میکنه و این موضوع باعث میشه که مطمئن بشیم که لاگ نداره. خب ضربه یکی از رو بریج وارد میشه، حداقل برای 40 ثانیه محمد یه نفت و نفت نمیتونه از پرینسس از روی بریج استفاده بکنه چون اونجا تسلا رو گذاشته که بخاطر همین دفاع بکنه. یک دقیقه آخر بازی، نایت تکامل و پلی میده از بک. راکت چوری که ابیلیتی فعال نشه، چقدر عالی بود بچه ها. راکت رو به خاطر اینکه احتمال داشته باشه ابیلیتی مونک زده بشه اونجوری زد. خب ببینیم چی میشه اینجا دیگه بچه ها. این بتل اینجوری شد، الان ردیف میشه. خب حل ببینیم. اوه هوک رایدر کانکت شده بود رو تاور، چه دمیجی وارد کرد نسبت به اولین حمله مهمش، دمیج فوق العاده ای بود که وارد شد. هوک رایدر بعدی پرینسسی که از بریج کارو در میاره. ببینیم نتیجه چی میشه بچه، خیلی داره حساس پیش میره این مانکو، فقط به خاطر اینکه احتمال داشته باشه یه نصر راکت استفاده بکنه اونجوری میزنه ها، وگرنه معنی خاصی نمیده یه همچین مونکی زدنایی. چه لاگ فوق‌العاده‌ای رو بلاک کرد. حمله خیلی سرسخت و عجیبی داریم از محمد میبینیم. نایت تکامل لاگ برل یه ضربه آها یه راکت فوق العاده رو کارتا و کارو در میاره. بچه ها چه تمیز بازی کردن.